این قسمت از نقشه خونی سیستم‌های پنوماتیک رو داریم که توش قراره 3 تا نکته مهم رو یاد بگیری. اینکه جک‌های فنر برگشت دو مدلش چطوری کار میکنه، جک‌های چرخشی عمل کردش به چه صورته، و مهمتر از همه نکته جذاب داستان اینجاه که یه کمپرسور زورش میرسه چند تا سیستم پنوماتیک رو اندازی کنه. همه و همش توی این ویدیو. پس سلام، من یاسین نجفی هستم. خیلی خوش اومدید به استودیو کمپانی یاین. خوشحالم میکنید اگه ویدیو رو لایک کنید، چون قراره 3 تا موضوع جذاب و راجع به سیستم‌های صنعتی پنوماتیک یاد بگیرید و توی کامنت ها برام بنویسید که با سیستم‌های پنوماتیک بیشتر کار میکنید یا سیستم‌های هیدرولیک. بعدش هم بریم شروع کنیم. خب ما اولین کاری که میکنیم یه دونه کمپرسور میذاریم اینجا و قسمت ثابت کارم یه دونه واحد مراقبته که تشکیل شده از فیلتر، رگولاتور و گیجه. همون واحد مراقبتی که داریم و اگه میخوای بدونی که چرا حتما توی همه سیستما باید باشه، البته روغن زنیشو بذاریم میشه واحد مراقبت، این فیلتر رگولاتوره. چرا وقتی که توی سیستما باشه اصلا داستان فرق میکنه، طول عمر سیستممون بیشتر میشه. اینجا کلیک کن، بعدن برو نگاه کن. اما برگردیم به داستان خودمون. من یه دونه روغن زن اضافه کردم. چرا؟ چون هوایی که اینجا رطوبتش گرفته میشه خشکه. برای عملکرد بهتر قطعات سیستم‌های پنوماتیک که سیالمون روغن نیست مثل سیستم‌های هیدرولیک، استفاده میکنیم از یه دونه روغن زن. خب و این روغن زنمون رو میایم طبیعتاً وصلش میکنیم به قسمت فیلتر و رگولاتورمون. کمپرسورمون هم وصل میکنیم به پورت ورودی فیلتر رگولاتورمون. اوکی، این تا اینجا دیگه باقیش دست خودمونه. میخوام 3 تا سیستم رو با این راه اندازی کنم. یه دونه جک چرخشی میذارم اینجا که قطعاً ویدیوهاشو گرفتیم. جک‌های چرخشی هم میتونید برید ببینید که چه کاری انجام میدن. یه دونه جک یه طرفه میذارم اینجا و مورد دوم بذارید اول واتساپمون رو قطع کنیم. یه دونه جک یه طرفه و فنر برگشت گذاشتیم اینجا که عملکرد فنرش رو متوجه میشید. بریم جلوتر و برای اینکه کامل متوجه بشید یه دونه جک نرم قضیه رو میذارم، یعنی جک های دو طرفه، یعنی 2 تا پورت داره دیگه و اینم جک چرخشیمون که اینجا. دیگه نیومدم برای هر کدوم یه دونه کمپرسور بذارم، اومدم یه دونه کمپرسورم و اتفاقی که توی استودیو کمپانی یاین هم اگه نگاه کرده باشید همین کار رو انجام میدیم. با استفاده از یک عدد کمپرسور 3 تا سیستم رو راه اندازی میکنیم. الان هم داستان همونه. خب میایم بالا و اینا رو انتقال میدیم به اینا. اول شروع میکنیم از همین، اول شیرش رو میذاریم، یه شیر برقیه 3-2 میذاریم برای این. به این صورت تنها شیری که مناسب جکای فنر برگشته. جلوتر باز توضیح میدم چرا. یه دونه 5-2 دو بوبین میذاریم برای این. یه دونه به عنوان مثال میایم 5-3 هم میذاریم برای این. بهتر نشد. خب حالا میایم خروجی پورت واحد مراقبتمون رو که الان شکل گرفت با اضافه شدن روغن زن رو وصل میکنیم به یه دونه از اینا. به این صورت میایم توی پورت ورودی این. خب طبیعتاً این قسمتش رو باید وصل کنیم به پورتای جکامون یا عملگرامون به این صورت. تا اینو بیاریم بالاتر که اشتباه نشه. این قسمت ها هم به همین صورت وصل میکنیم به این. توضیح میدم همه رو. این هم که پورت برگشتش. این هم که دارید میبینید برخلاف شیر برقی های سیستم های هیدرولیک، پورت های برگشتش احتیاج به شیلنگ نداره. چرا؟ چون فشار هوای تخلیه میشه توی اتمسفر. پس ما این دوتایی که میبینید اگزوزه، صدا خفه کنیه که گذاشیم صداش کمتر شه و گرد و غبار وارد شیرمون نشه، که اینجا هم هست. تو همه پورت های خروجی هوا میبینیم این اتفاق مثل این دوتا. اما این شیری که شما الان نگاه کردید دیدید یه دونه پورت داره. یعنی آدم بخواد پازل تورم به قضیه نگاه کنه میبینه که آقا جک ما یه دونه پورت داره، پس یه شیری هم باید بزنیم که یه دونه پورت داشته باشه. و یک مشکل دیگه ای سیستممون داره. اوکی الان فشار هوا اومده به اینا وصل شده، اما اینا چی؟
پس میایم انشعاب میگیریم از این توی نقشه به این صورت، به اینو میتونم هم به این وصل کنم که البته یک سری مشکلات به وجود میاره، اینا رو میارم بالاتر، اینم وصل میکنم به مسیر کمپرسورم به این صورت. سیستممو که ران کنم اینو یکم میاریم پایین دوچاره مشکل نشه و داره کار میکنه سیستمم، منتها با یک سری نواقص. الان از کمپرسورم فشرده سازی هوا انجام شده، درسته؟ حالا کاری با مشخصاتش هم نداریم. اومده رسیده به واحد مراقبت. از واحد مراقبتم رطوبتش گرفته شده، فشار هواش تنظیم شده، اینجا نشون میده وقتی که کار کنه و اینجا هم روغنکاری هوام انجام شده. چون من مسیراشو مشخص کردم به همه سه تا سیستمم داره میرسه، اما طبیعتاً چون اینجا راه داره، میبینید مسیر شیر به این صورت اسپولش، وقتی که اومد دیگه هوا پشت شیر من نموند و رسید به جک چرخشی من. حالا با این دارم چیکار میکنم؟ این یه سیستم پنوماتیکی با هم دیگه داره کار میکنه. یه قطعه رو، یک بولبرینگی رو داره بلند میکنه، از اینجا میبره میذاره تو مسیر جکای فنر برگشتم، اینجا هک میخوره روش، اینم داره میبرتش به یک بسته‌بندی دیگه، به یک جای دیگه که کار بسته‌بندیش انجام بشه. پس این سه تا به هم دیگه به عنوان مثال بگیریم اینجا فرض که مشترکه. حالا اول میام به این شیرم فرمان بدم، نکنید طبیعتاً چون جابجا میشه این فلشایی که دارید اینجا میبینید فشار هوا به سمتی میره که مقاومت کمتری داشته باشه و این جهتایی که دارید میبینید به این دلیله که یک جابجایی توی مسیر داره انجام میشه. اوکی، این از این. حالا مورد بعدی میرسیم به چی؟ مورد بعدی میرسیم به این که این خب جک داره میچرخه، اتفاقی هم نباید بیفته دیگه تا یک قطعه کاری اینجا باشه که بلند کنه اینو از این ور بذاره این ور. 360 درجه نیست و یک چرخش نصفه رو برای ما داره به وجود میاره. حالا برسیم به جک فنر برگشتمون. وقتی فرمان بدیم به شیرمون چه اتفاقی میفته؟ میره برمیگرده. میبینید فشار هوا پشتشه، تا وقتی نگاه کنید من دستم ور نشدم بوبین داره تحریک میشه، یعنی یک نیرویی داره و این نیرو باعث میشه که فشار هوا بمونه اونجا، ولی وقتی که من دستمو بردارم برمیگرده. چرا برمیگرده؟ چون نیروی فنر غالبه بهش. حالا من میام هیچ نیرویی روش نیست، حالا من اون بولبرینگی که میخوام جابجا کنم به عنوان مثال میگیریم 200 کیلو وزن داشته باشه. حالا فرمان بدم بهش چه اتفاقی میفته؟ میبینید حرکتش آهسته تر شد دیگه، بالا رفتنش سخت‌تر میشه چون 200 کیلو داره هول میده بالا. موقع برگشتش هم میبینید متفاوت میشه عمل کردش. این کار درست داره انجام میده. حالا ببینید که با توجه به کار ما خیلی جا احتیاج به این سیستم نداریم. اینو نگاه کنید، 1 2 1 2. برای فرمان دادنش باید دو طرف شیر برقی ما که سولنوید داره رو فرمان بدم بهش یا تحریکش کنم به عنوان مثال که جابجا بشه. حالا من روی اینم میام یک وزنه‌ای میذارم مثلا 500 کیلو. خوبه. و سیستمو که دوباره استارت کنم نگاه کنید اون حالت نوسانی که توی سیستم هایدرولیک داشتیم اینجا بیشترم هست حتی. چرا؟ چون فشار هوا چیزیه که فرارتره و میبینید تا به یک درجه‌ای برسه، اما کامل بیاد بالا اوکی. میبینید تا زمانی که وزنی روش نبود اوکی بود عمل کردش. الان 500 کیلو رو داره انجام میده، یکم دچار نوسان حرکتی که داره. خب این سیستم رو ما پس نگاه کردیم که با یک کمپرسور این ستاش میشه انجام بشه، اما اگه ما بیایم این دوتا رو حذف کنیم قطعاً اگه همه اینا با هم دیگه فرمان بگیرن خیلی تأثیر داره توی مثلا عمل کردیم. یعنی چی؟ یعنی اگه ما این دوتا رو حذف کنیم و فقط فشار هوا بیاد برسه به این، سرعت و قدرت بیشتری داره چون سیال من پخش نشده توی سیستم‌های متفاوت.
اما معمولا میایم یه کمپرسور قوی تر میذاریم با توجه به کاری که میخوایم بگیریم. نمیایم برای هر کدوم یه کمپرسور بذاریم. هر کمپرسور نشون دهنده شیرهای متفاوتیه، سیستم‌های متفاوتیه که هر کدومشون شیلنگای متفاوت، جای نشتی بیشتر و هزینه بیشتری و مهمتر از همه به ما تحمیل میکنه. پس ما کاری که باید بکنیم چیه؟ یه دونه کمپرسور بذاریم تا اون جایی که میشه. اما خب یک سری جاها امکان پذیر نیست. اگه من بیام 10 تا اینجا عملگر داشته باشم با یه کمپرسور، طبیعتاً اون نتیجه دلخواهمو نمیگیرم. چرا؟ چون که یه دونه منبع تولید کننده برای این همه سیستم زیاد مناسب نیستش. مثل چی؟ مثل سیستم‌های هیدرولیک یه دونه یونیت برای چندین تا عملگر زیاد مناسب نیست و میتونه مشکل ساز بشه برای ما و کار ما رو به شکل ایدئال انجام نده. و یک بار دیگه سیستم رو تست میکنیم. ببینید ما به عنوان مثال به این صورت سیستممون کار میکنه. از اینجا بولبرینگر رو میچرخونه میاره توی مسیر این مسیر یک هکی روش میزنه و این مسیرم که جابجاش میکنه 1 2. پس معنی 3 تا شیر رو اینجا متوجه شدیم. یکی شیرهای 5-2 یه 2 بوبین که برخلاف شیرهای 5-2 تک بوبین کار متفاوتی رو انجام میدن و وقتی که ما این ور تحریکش رو قطع کنیم دیگه نمیاد شافت پایین. چرا؟ چون از این ور باید دوباره بهش فرمان بدیم که خب این برای یک سری از سیستم‌ها بی نهایت کاربردیه. و جکای فنر برگشت اومده این مشکل رو حل کرده. یه دونه پورت داره و با استفاده از یه دونه فنر مسیر رو رفت و برگشتی کرده. و اینم جکای چرخشی مونه که دیدیم که به چه صورت کار میکنه مثل هیدروموتورها توی سیستم‌های هیدرولیک. امیدوارم که این ویدیو بی نهایت به دردتون بخوره و قطعاً هم همینطوره. برای من طراحی کنید بفرستید با این نرم افزار فلوید سیم. طراحی کنید بفرستید. سوالی نکته‌ای هم بود کامنت بذارید، حتما جواب میدم. دمتون گرم به خاطر حمایتتون. دوستتون دارم. برم دیگه فارسیم داره تموم میشه. سابسکرایب کانال یوتیوب یادتون نره.